السلام علیکم مهمانان عزیز، حاضرین گرامی، هموطنان ارجمند. امر پیشوای معظم ملت از 16 نوامبر سال 2018 آید به برگزاری آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من به مناسبت 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، دریافت استعدادهای نو ساحه صنعت، تقویت بخشیدن به کسبیت بلند هنر اجرا کنندگی و ایجاد موسیقی نو، پیدا نمودن بهترین نمونه های آهنگ و سرودهای ترنمگری دستاوردهای زمان استقلالیت دولتی محض با همین مقصد، با مقصد دوباره احیای ملت پیشنهاد شده است و خوشبختانه امروز دور نهایوی آزمون مذکور در ناحیه ما گذشته ایستاده است. از ولایت ختلان مهمانان عزیز قدم رنجه کردند. از نام همه شما مهمانان را خوش آمدید گفته بهرتان ایشان را معرفی میکنیم. رئیس اتفاق نویسندگان ولایت ختلان شاعر شیرین سخن آذر سلیم، مشاور رئیس اتفاق نویسندگان ولایت ختلان استاد محترم اکرم رضا، معاون اول سردار تلویزیون و رادیوی ولایت ختلان یوسف امیرخان، راهبر مرکز علمی فرهنگی ریاست فرهنگ ولایت ختلان محمد نظر رضایف. بار دیگر مهمانان را از نام مردم شریف یاوان خوش آمدید، نور دیده تاج سر میگویم. آزمون ناحیوی تاجیکستان وطن عزیز من در ناحیه یاوان را آغاز می نماییم. ای جان من، ارمان من، ای عشق بی پایان من، در راه صلح و دوستی بادا فدایت جان من. گلشن برویت یار باد، دشمن به کویت خار باد، خلقی تو چون یک نقطه، مهری تو چون پرگار باد. ای تاجیکستان کشورم، مهری تو چون جان پرورم، تا جان به تن دارم وطن، شکرت به جا می آورم. گل گل فشان می سازمت، در تن چو جان می سازمت، گرچه زمینت کم زمین، من بیکران می سازمت. زبان را پاک دارید ای رفیقان، که کاری ما همین باشد به دوران. شرف، ناموس، غرور ما زبان است، همه هستی همه پاکی زبان است، همه دارایی دولت زبان است، همه گوهر همه جوهر زبان است، همه منبر همه سنگر زبان است، همه یاور همه محور زبان است. زبان میراث باشد بهر مایان، همین میراث بر ما از نیاگان. هدیه از مهربانی های یزدانم وطن، شعله از آفتاب بخت و ارمانم وطن. در نزاکت چون بهشتی، در لطافت چون بهار، در سخا و در حرارت شمسی تابانم وطن. ذره خاکت برایم توتیای دیدگان، ذره خاکت برایم توتیای دیدگان، ای صفای قلب و نوری هر دو چشمانم وطن. در کناری گرم و آغوشی پر از مهرت کنم، شکر این آبادی و آسایشی جانم وطن. افتخار دارم از این مزرعه مردان شیر، ای مکانی ننگ و ملکی راد مردانم وطن. در لطافت به مثالی حسن تو دل میبرد، در لطافت به مثالی حسن تو دل میبرد،
ای دیاری دلربا و سبز دامانم وطن. گرچه اندر دلربایی گشته باغی بهشت، گرچه اندر دلربایی گشته باغی بهشت، ای مکانی ننگ و ملکی راد مردانم وطن. بهر حفظ خاک پاکت جان خود کرده سپر، قهرمانان دلیر و مرد میدانم وطن. این وطن بس رودکی و ابن سینا زاده است، خاک شاعر خیز و ملک شعر و دستانم وطن. از زمینی با سخایت می دمد لطفی سخن، میهنی فردوسی و لایق دورانم وطن. سر به افلاکم ز تاریخ کهن بنیاد تو، یادگار از بزرگی های سامانم وطن. در دل من شعله جاوید می سوزد مدام، در دل من شعله جاوید می سوزد مدام، مشعل از آتشی پاک نیاگانم وطن. هر منزل زیبا وطنم نیست، هر دشت سمنجای دشت و چمنم نیست. گویان وطن آنجاست هر جایی که عیش باشد، با ابله خودخواه صرف سخنم نیست. لاف نیست اگر گویم من طفل وطن باشم، خنده دور از او بار اندر دهنم نیست. من زاده ملک مهر که پرتو خورشید است، آغوش وفاجوش غیر وطنم نیست. بخت است بزرگ بخت است در خانه خود زیستن، هیچ بام زرین به از بام کهنم نیست. بسیار سفر کردم در عمر جوان بسیار، جز خاک وطن جای قدر و سخنم نیست. بحث با من دل داده هرگز مکنه ساده، جز مهر وطن زیرا در جان و تنم نیست. از صدق همه این گویم در مجلس دوستانم، صادق چو من عاشق در انجمنم نیست. در شبانی تاری مردم رهنمایی میکند، در دمی به آشنایی میکند. مردی میدان بحری خلقش رهنمایی میکند، با جهانی دوری بختش رهکشایی میکند. مردی میدان بحری خلقش رهنمایی میکند، با جهانی دوری بختش رهکشایی میکند. راهی وحدت شاه، راهی بختی ما، راهی سفر، راهی وحدت، راهی ملت، راهی دلهای بشر. راهی وحدت شاه، راهی بختی ما، راهی سفر، راهی وحدت، راهی ملت، راهی دلهای بشر. خلقی عالم با راهی ابر شمایت سوی ما، تار و پودی کنده را با هم ببنده هم دیگر. خلقی عالم با راهی ابر شمایت سوی ما، تار و پودی کنده را با هم ببندیم از دیگر.
گاهی دل آگاهی من یک مقصدی دری نداشت، رفت و با دوری های قسمتی پیشی نداشت. تا ببیند این وطن گل گل شکفته گویا، دولتی رحمانی خود را چو جان در سینه داشت. تا ببیند این وطن گل گل شکفته گویا، دولتی رحمانی خود را چو جان در سینه داشت. در شبانی تاری مردم راهنمایی میکند، در دمی به آشنایی آشنایی میکند. مردی میدان بحری خلقش راهنمایی میکند، با جهانی دوری بختش رهکشایی میکند. مردی میدان بحری خلقش راهنمایی میکند، با جهانی دوری بختش رهکشایی میکند.
وطن سرود عشق تو ز قلب من صدا کند ترانه های مهر تو مرا ز غم رها کند وطن تو جسم و جان من زمینی من زمانی من وطن تو جسم و جانی من زمینی من زمانی من تو مادری یگانه عزیز و مهربانی من وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن امید و آرزو وطن صفای زندگی وطن امید و آرزو وطن صفای زندگی وطن توی چمن منم تو باغ و یاسمن منم وطن توی چمن منم تو باغ و یاسمن منم و کوه و دشت و راه تو چون مرغی نغمه زن منم وطن تو سایه بر سر تو مهر و ماه و اختر سرود مهرت وطن و بحر و بر همه برم وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن امید و آرزو وطن صفای زندگی وطن سرود عشق تو ز قلب من صدا کند ترانه های مهر تو مرا ز غم رها کند وطن تو جسم و جانی من زمینی من زمانی من وطن تو جسم و جانی من زمینی من زمانی من تو مادری یگانه عزیز و مهربانی من وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن لیوای زندگی وطن هوای زندگی وطن امید و آرزو وطن صفای زندگی وطن امید و آرزو وطن صفای زندگی کیست آن کند سپر سینه پر از محبت کیست آن کند ظفر در نبرد دشمنانی ملتش آن کی جان به کف گرفته تن به تن در عدو ستیزد و به جان اهریمن آن کی صبح و شام کشیدن از میثاق خواند و قصیده و ترانه وطن کی سر سپرده وطن منو توی آن کی دوست دارد این چمن منو توی کی سر سپرده وطن منو توی
دوست دارد این چمن منو توی با روحی شکست ناپذیری خوب دشمنی خیانت از فدایی بر دیاری به نظیری خوب آن کی پاسداری نامی ملت است ره سپاه و راه بر دوام ملت است آن کی صادقانه خدمت وطن میکند برای او به نرخ جان و تن کی سر سپرده وطن منو توی آن کی دوست دارد این چمن منو توی کی سر سپرده وطن منو توی آن کی دوست دارد این چمن منو توی سپرده وطن منو توی آن کی دوست دارد این چمن منو توی کی سر سپرده وطن منو توی آن کی دوست دارد این چمن منو توی طالب دیداری هم باشه گلی الهام در گلشنی اشاری هم باشه گلی الهام در گلشنی اشاری هم باشه بزری دوشی هم باشیم هنگامی پریشانی بزری دوشی هم باشیم هنگامی پریشانی تسلا بخشی هم کردی در دل برداری هم باشیم تسلا بخشی هم کردی در دل برداری هم باشیم بیا ای هموطن بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالب دیداری هم باشیم بیا ای هموطن بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالب دیداری هم باشه بیا ای هموطن تو زنده سازیم روی اجدادان بهشتی نفس سازیم این وطن رو از دل و از جان بهشتی نفس سازیم این وطن رو از دل و از جان برای حفظ نامی میکشد و آبروی هم
هموطن بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالبی دیداری هم باشه بیا ای هموطن بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالبی دیداری هم باشه زبان را پاک سازیم از همه حرف و کلامی در چو بلبل خوش بیان کبگی شکر گفتاری هم باشیم چو بلبل خوش بیان کبگی شکر گفتاری هم باشیم سر و جان را فدایی لفظی پاکی مادری سازیم سر و جان را فدایی لفظی پاکی مادری سازیم بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالبی دیداری هم باشه بیا ای هموطن بیا ای هموطن بیا ای هموطن تو طالبی دیداری هم باشه بیا ای هموطن تو طالبی دیداری هم باشه وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم ننالم از گرانباری نپرسم از کس یاری نگیرم قامتم را خم وطن دارم نگیرم قامتم را خم وطن دارم ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری با دردی جانی خود مرهم وطن دارم با دردی جانی خود مرهم وطن دارم نشانی او نشانی من سرودش در زبانی من بابامم جلوگر پرچم وطن دارم بابامم جلوگر پرچم وطن دارم با این سبزی خاکش با مثلی ابری افلاکش با چشم سینه دارم نم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم صدایم
گنام تاجیکان با قله سامانیان با رودهای درفشان مشهور گشتی در جهان. زیباترین کشوری گلاره یا این پروری مکانی گنج و گوهری تو شاه زمینی خاوری. سرزمین من زرزمین من کم زمین و دل قرین و بهترین من بهترین من دل نشین من هم امید اولین و آخرین من هم امید اولین و آخرین من. سفر گردی راحت گیرم بابا دلیل با تو بودنم وطن مادر نوری بسر دلیل با تو بودنم وطن مادر نوری بسر. سرزمین من زرزمین من کم زمین و دل قرین و بهترین من بهترین من دل نشین من هم امید اولین و آخرین من هم امید اولین و آخرین من. کجاست نشانم افسانه و ترانم آبادیت آبادیم تو وقتی جا ویدانم آبادیم آبادیم تو وقتی جایی دانم. سرزمین من زرزمین من کم زمین و دل قرین و بهترین من بهترین من دل نشین من هم امید اولین و آخرین من هم امید اولین و آخرین من هم امید اولین و آخرین من. تاجیکستان تاجیکستان هر کجای رفتم از آغوشی تو دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم. تاجیکستان تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو میکنم شکران از آزرم و از آزاری تو از تو من ثروت نمیخوام هموطن هستی وطن هستی بس هست با خس و خارت برابر
زندگی کردن بس است. از تو من ثروت نمیخوام، هموطن هستی وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. کجای سنگ دیدم دست بردم بر سرش، چون بر سری فرزندی خویش. با نوازیش گفتم او را از بدخشان کندن، با نوازیش گفتم او را از بدخشان کندن. طفل شیرخواری مرا از بند پیستان کندن، با نوازیش گفتم او را از بدخشان کندن. طفل شیرخواری مرا از بند پیستان کندن. تاجیکستان تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکران از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخوام، هموطن هستی وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. از تو من ثروت نمیخوام، هموطن هستی وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. با صفا وطن دلکشا وطن، با صفا وطن دلکشا وطن. رشک صد جهان فخر ما وطن، رشک صد جهان فخر ما وطن. ای مکان زر معدن و گوهر، ای مکان زر معدن و گوهر. در جهان تو را داده بفر، در جهان تو را داده بفر. با صفا وطن دلکشا وطن، با صفا وطن دلکشا وطن. رشک صد جهان فخر ما وطن، رشک صد جهان فخر ما وطن. تاج و تخت ما رمزی بخت ما، تاج و تخت ما رمزی بخت ما. هفت رنگ سرخ پای تخت ما، هفت رنگ سرخ پای تخت ما. با صفا وطن دلکشا وطن، با صفا وطن دلکشا وطن. رشک صد جهان فخر ما وطن، رشک صد جهان فخر ما وطن، رشک صد جهان فخر ما وطن.
تاجیکستانی عزیزم کشوری زیبای من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من تاجیکستانی عزیزم کشوری زیبای من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من تاجیکستان اینقدر زیبای تو مثل گلها در چمن یک تای تو تاجیکستان اینقدر زیبای تو مثل گلها در چمن یک تای تو من شوم بلبل در این باغ و چمن تاجیکستان زنده ام با نام تو من شوم بلبل در این باغ و چمن تاجیکستان زنده ام با نام تو تاجیکستان اینقدر زیبای تو مثل مادر در جهان یک تای تو تاجیکستان اینقدر زیبای تو مثل مادر در جهان یک تای تو من شوم بلبل در این باغ و چمن تاجیکستان زنده ام با نام تو من شوم بلبل در این باغ و چمن تاجیکستان زنده ام با نام تو تاجیکستانی عزیزم کشوری زیبای من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من تاجیکستانی عزیزم کشوری زیبای من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من با تو هستم ای دیارم ملکی یابان جان من ای وطن سامانی من ای وطن ایمانی من تاجیکستان تاجیکستان ارزی من حفظی مرزد قرضی من تاجیکستان تاجیکستان ارزی من حفظی مرزد قرضی من
مهر پرور تاجیکستان محورم، تاجیکستان را به جان می پرورم. شکری وحدت، شکری نگی بالیت، شکری فیضی صاحب استی لالیت. ای وطن سامان من، ای وطن ایمان من. تاجیکستان، تاجیکستان ارض من، حفظ مرزت طرز من. تاجیکستان، تاجیکستان ارض من، حفظ مرزت طرز من، حفظ مرزت طرز من. ای وطن.
مادر به یادم نمی آید چه شب‌های را برای آرام خوابیدنم روز کردی. شبانگه میژه ته نکردی و مرا آرام خواباندی. مادر با یک دستت گهواره و با دست دیگرت دنیا را تکان می دهی. مادر با دعای شما و با امر آفریدگار چشم بر عالم هستی گشادم. با دعای شما و با خواست الهی اولین قدمم را گذاشتم و اولین کلمه را به زبان گرفتم. اولین کلمه‌ای که به زبان گرفتم چنان کلمه پاک، چنان کلمه مقدس بود. چی بود آن کلمه؟ مادر، یعنی آچه جان. مادر، جز تو کسی در دنیا برایم وجود ندارد، زیرا تو عزیزترین و مقدسترین و پاکترین موجود روی عالمی. مادر چراغی است خانه را روشنی می بخشد. فرزند باشد مثل شاخ درخت است پر از گل شکوفان، البته با دعای مادر. اما روزی می رسد آن چراغ خاموش می گردد. قامت افروخته فرزند مثل شاخ درخت می شکند. دیگر مادر را هیچ وقت در هیچ زمان پیدا کردن نمی شود. دیگر مادر هر سال به مانند علف سبز بهاری سبزیدن نمی براید. عزیزان دل، مادران را پاس دارید و دوستشان دارید، زیرا در عرفیت گفتند جنت کریزای ما در آن است، در زیر قدم مادران است. شعر از استاد لایق شیرعلی. به مادرم به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم، تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قد من بشکنی ارمان. ببینی تا به رنگ نو، به حسن نوجوانیت، به آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. نیابد چشم کم بینت به جستن چشم سوزن را، بلرزد دست پر اعجاز تو در قبضه پیری، ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گلدوزی. که روز معرکه در بین مردم آبرو گیری. چه دنیایی است دنیای امید تو، ایا مادر، ایا مادر. نهان و پردگین بگذشت دوران جوانیت، حیاتت در گسیل و پیشواز زندگی طی شد. بکن با گوشه قرص سپیدت پاک اشکت را، به دنیا آدمی یک بار می آید به پای خود. به آه تابناکت از کجا عکسی صدا جویی؟ ایا مادر، ایا مادر. نرفتی بیرون از یک ده، ندیدی روی عالم را. بگیردی خیش گویا چرخ گشتی زندگی کردی، بگیردی دیه گویا دامنی گردون بچسبیده. تو را بربست راه نیت و عزم جهان گردی. چی دارد عالمی در خود نهان تو؟ ایا مادر، ایا مادر. خدا گفتی و آیت خواندی و تعبیرها جستی.
تو دایم هفت یک مانده به زیر بالین کودک که شاید طفل بی باک و دلیر و قهرمان گردد. دل پیغمبران غنجند درون سینه کوچک، درون کلبه پست نظرناگیر پر از دود. به حکم قرض انسانی جهانی را بغنجانده. شبانگه میژه تهنا کرده پخت کلچه شیرمال. سحر فرزندهایت را به میدانها گسیلانده. شرف اندوخته از جانفشانی های فرزندان. ایا مادر، ایا مادر، ببینی خواب شب فرزندهای مرده خود را. بیابی صحنه دیدار بینی های روحانی. به نزد آستانت دام ماند سایه مرگت. تو را خواند به سوی عالم تاریک و ظلمانی. مترس از مرگ آخر به زوال تو. ایا مادر، ایا مادر، هزاران درد را اندوه و غم را پشت سر کردی. نخوردی و نپوشیدی و با صد رنج پروردی. مرا بگرفته زیر پر برای آنکه در من زنده و حاضر ببینی باز. همان صیادهای صید گشته رفتگانت را. شدی خون جگر مادر. کنون امروز فرزندت جگر بندت هنر آموخت. کیا بدنان بیمینت به نام دفتر بکشاد. دعای خیر گو مادر، دعای خیر گو مادر. گوش حرفی راهبر باید کنیم. دورتر راهی نظر باید کنیم. دست ننگ خود سپر باید کنیم. قطره ها را همگوهر باید کنیم. در همه میدان ظفر باید کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. بانگ زحمت گر رسد هر دم به گوش. می شود نشیره تقدیر نوش. در دیار رودهای پرخروش هر قدم باید که باشد سبز پوش. خاک ملک خیش زر باید کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. باید از هر قوله و کوه بلند عبرت آموزیم، اندوزیم پند. خاکسارانند گرچه دلپسند، سربلندانند هر جا ارجمند. باز تاج خود به سر باید کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. دیگر است امروز افزای جهان. دانه ها را بیم باشد از کهان. چشمشان دام است بر دلاگهان. الحذر از این ره و این همراهان. ما فقط باید به خود باور کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. یک زمان مشهور در دنیا بودیم. بین نو آموز ها دانا بودیم. بحر درمانی همه سینا بودیم. صاحب دیوان و مولانا بودیم. خیش را مشهورتر باید کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. باید از ابر هنر باران کنیم. از تنور عمر باید نان کنیم. راه سوی قله ارمان کنیم. بحر رو سرخی ملت جان کنیم. خیش را خون جگر باید کنیم. تاجیکستان را دیگر باید کنیم. در کنار مهر او رسته ما. مهر بر آب و گلش بسته ما. گلشن است از نکهتش مست ما.
تا قیامت با وطن هستیم ما. تلخی هستی شکر باید کنیم، تاجیکستان را دیگر باید کنیم. در آن ساعت که مدهوش آدمان از باده خوابند، چراغ روز را از طاق تاری شب نمی یابند. من بیدار با اهل دیارم راز می گویم، سخن را با نگاه یعنی که به آواز می گویم. بجای ما فقط آن لحظه من را دوست می دارم، نشان عرض مهرم را سخن را دوست می دارم. خودم را صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. صدای مرغکانو می رسد بانگی از آن برگوش، پر از آواز می گردد گلوی عالمی خاموش. زخانه جانب دروازه زخانه با دلی پر جانب دروازه می تازم، به استقبال روز و روزگاری تازه می تازم. رهی مهرم برد بر کارگاهم از دیگرها پیش، زی جمعی روی سرخان می گذارم خون جگرها پیش. خودم را صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. از آن حاکم که پاس مسند و جا را نمی داند، از آن بالا نشین که قدر بالا را نمی داند، همان پایان نشینی انجمن را دوست می دارم، از آن شادی فریبش غم شکن را دوست می دارم. خودم را صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. سرودی ملی آید هر گهی بر گوش می گیریم، دمی بالا شوی پرچمش خاموش می گیریم. محبت نامه خود را به آن پیوسته می نازم، به پیش پای بیداری ملت سجده می سازم. خودم را صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. فرستم دورتر نور وطن جوی نگاهم را، ببینم مردم زحمت کشی آینده خواهم را. رهی بیخوف و نقب و ایستگاهی برق می سازند، دیاری خیش را مشهورتر در شرق می سازند. خودم را صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. وطن آنجا که پهنای جهان در نسبتش تنگ است، کفی خاکش هم از زر هست و خارش نیز گل رنگ است. چو صوتی بلبلش آواز طاووسش خوش آهنگ است، همه حرفی حدیثش آب چشمی مهری پرننگ است. زیگمنامی فقط سنگی وطن گورم نگه دارد، زیگمنامی فقط سنگی وطن گورم نگه دارد. همه جان کندنی روز و شبی من بهر این سنگ است. خودم را
صاحب ملکی کهن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم، وطن را دوست می دارم. اثبات زور آشنایی را، نباشد بر بهای غیر حاجت بی بهایی را. برای ریشه پیوندان هزاران دیده بود پزمان، دو سرور از میان بردند رنج راه پایی را. به هر بشکسته دل شد مومیا، دیدار نیک دوست به درد هر دو ملت یافتند آخر دوایی را. زی حرفی دیده جویای وصل همدیگر خاناست، بیا بیا دور افکنیم از دوش دل بار جدایی را. با یک انگشت دعوت ساز هر دو باز بنمودند تمام راه مقصود زمینی و هوایی را. بغل بکشادن دو راهبر بر یاد می آرد، بغل بکشادن دو راهبر بر یاد می آرد، بغل بکشادن دوران جامی و نوایی را. صدا هم می براید از دو کف، دو مرد دوراندیش به اوج خود رسانند اقتدار هم صدایی را. وفا ماند به دنیا بی وفایی بی نشان گردد، دو سرور جاویدان کردند رسمی با وفایی را. تاجیکستان مظهر من، سرزمینی کم زمین، تو سراسر کوهساری، تو سراسر سنگزاری. چون که فرزندان تو در طول تاریخ دراز هر کجا رفتند مشت خاک با خود برده‌اند. چون که فرزندان تو در جستجوی بخت خود در بیابانهای تفسان دور از تو مرده‌اند. هر کجا رفتند مهجور و غریب، از فراق جفت آنها ناله و اندوه شد. جمله در کوی غریبی خاک گشتند. ای دریغ آرزوهاشان در اینجا سنگ بست و کوه شد. هر کجا رفتند آنان، یا به مکه یا مدینه، یا به غربت یا تجارت، یا گریزه از همه تزویر و کینه، مشت خاکت را به کیسه یادگاری برده‌اند. تا اگر روزی بمیرن از قضا در غریبی بی کس و بی آشنا، خاک تو باشد نشان آخرین. تاجیکستان سرزمینی کم زمین، خاک تو انسان پریشان گشته است. با همه خاک جهان این گونه همسان گشته است. خاک تو با سری پرشوری دیوشتیچ تا بغداد رفت. آن سری از تن جدا، از تو جدا، با داد از بیداد رفت. خاک تو با سری رخشانه تا یونان رسید، با هزاران ناله و افغان رسید. مان در تبریز با نعش کمال، با زمین آمیخت تا شد بی زوال. خاک هندوستان زی به دل گرفت، نعش او تا جاویدان منزل گرفت. برد سینا تا همدان خاک تو، ماند آنجا مشت خاک پاک تو. آنقدر تاجیک جسته بوالعجب، خانه اله و صحرای عرب، مرده و خاک تو را با خویش برد.
کالبد را تا بدان صحرا سپرد. خاک تو این گونه کم شد کشورم، این چونین از اشک نم شد کشورم. هر قدر که خاک تو برباد شد، خاک دیگر آن قدر آباد شد. این چی گستاخی؟ این چی گستاخی؟ مرا معذور داد. خاک تو کم شد نکرد، خاک تو کم شد به مقدار و فراخاطر به عرض و طول شد. گرچه نامت همچو ملکی کوه ساران در جهان مشهور شد، لیک باکی نیست. بهر آن سنگت زیاد و کوهات، تا بسازی پیکره بر یادگار آن همه مردان پر حسرت که خاکت را پریشان کردند. بهر آن مردان که نامت را در عالم تاجیکستان کردند، پیکره چندان تراشی می سزد. بهر آن مردان که خاکت را کنون زر کرده اند، کوههایت را برای عرض مهر و دوستی این زمان آزاد منبر کرده اند. تاجیکستان همه خیشیم که خیشیم همه، به نماز وطن آینه کشیم همه. کودک ماست وطن، خیز سری دوش کنیم، آب را در دهن کودک خود نوش کنیم. تاجیکستان ای سرزمین مردم عالی تبار، ای میهن مهرآفرین و مهربار، به وحدت آمدن فرزندهای فرزانت، شهادت سرشت پاک پروردگان آب و خاک سعادت آفرین توست. همگرایی و همدلی، نیکمنشی و انسان دوستی، خوشباوری و حمیدخویی خصلت‌های ذاتی ملت تمدن آفری تاجیکند. گذشتگان ما نگین تابناک علم و معرفت، پایه‌گذاری کاخ ابدالآباد سخن و به وجود آرنده غایه‌های وحدت و همبستگی اند. هنوز 100 سالها پیش مولانا جلال الدین بلخی انسانیت را به اتحاد و دوستی دعوت می نمود. بیا تا قدر یکدیگر بدانیم که تا ناگه ز یکدیگر نمانیم. غرضها تیره دارد دوستی را، غرضها را چرا از دل نرانیم. وحدت امروزی ما از چشمه روانبخش خرد ازلی و تفکر سازنده نیاگانمان آب خورده است. آرزوهای ارمانشکن پدران و بابایان ما در آخر سده 20 عملی شدند و فرزند جانفدای خلق، پیشوای ملت امام علی رحمان با جسارت تاجیکانه و شیوه خردمندانه کاخ وحدت بیگزن را بنیاد کرد. کاخ وحدت را که طرح آن را رودکی و فردوسی، مولوی و جامی، شیرینشاه شاه تیمور و نصرت الله مخزوم، صدرالدین عینی و بابا جان غفور در ذهن ملت بزرگ کشیدند. امروز تاجیکان از ملت نمایندگی میکنند که آن همچون پیر خرد به اهل بشر حق آموزگاری دارد و همزمان به مثل خلق نوی به وحدت رسیده جوانی نوخط را میماند. ما پرستارانی هستیم که وحدت فروخپای خود را در آغوش شفقت به وایه می رسانیم.
پشت شانه‌های رستمانه خود نگهبانی میکنیم تا به او چشم بد دشمن و حسود نرسد. ما با آر و ناموس فطری خویش وحدت خود را به کمال میرسانیم. اصلا نمیگذاریم که دستی کینه‌ور یا حسود به او آسیب رساند. ما به کسی رخصت نمیدهیم که روح گذشتگانمان را آزرده سازد. آن روز دور نیست که از فیض وحدت ملی تاجیکستانی محبوب ما شهره عالم می شود. آنگاه می پردازیم به بنیاد قصر وحدت اهل بشر. بله، به وحدت اهل بشر، زیرا آن آرزو و ارمان نیاگان ماست. قطره قطره عاقبت دریا شدیم، ذره ذره کوه پا بر جا شدیم. میل را از چشم ملت کرده دور، همچو شیر رودکی بینا شدیم. بین به ما هر صبح چون بر آفتاب گم نگشتیم، از دیگر پیدا شدیم. مهمانان عزیز، هموطنان گرامی، لحظه فرا رسید که حکمان نقطه سنجی ما به صحنه بیایند و بهای داده خویش را به همه اشتراکچیان آزمون امروزه بیان نمایند. استاد آذری سلیم، رئیس اتفاق نویسندگان ولایت ختلان و رهبر مرکز علمی فرهنگی ریاستی فرهنگ ولایت ختلان محمد نظر رضایف را به صحنه تکلیف میکنیم. مرحبا. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ. анами истеъдодҳои соҳиби истеъдодҳое ки имрӯз ҳунарнамоӣ карданд дар ҳар як номинатсия ба даври вилоятиро хат гирифтанд. бози номбар мекунам. дар бахши оҳангсозӣ раимов ҳамза, дар бахши сароянда умед ашуров, қурбонов назаралӣ, шарифзода рустам, дар бахши навозанда олимзода шаҳбоз, дар бахши шоирӣ меҳринисои саторова, расулов қосимҷон, дар бахши ровӣ мирҷон расулов, ганҷина ҷаборова. ба ҳамаи шумо муваффақият, сарбаландӣ, бурдбориёт таманно дорам. як ҷаҳон ташаккури зиёд. бо тӯҳфа ва сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон барои иштироки фаъолона дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман сазовор дониста мешавад раҳимов ҳамза. бо ҳамин мазмун ҷабборов асадулло. бо ҳамин мазмун гулова шаҳло. бо ҳамин мазмун масрури мансур. бо ҳамин мазмун қамарзода ромиш. бо ҳамин мазмун фаромарзи рустам. бо ҳамин мазмун صادق امانов. با همین مضمون امید اشورov. با همین مضمون قربانov نظرعلی. با همین مضمون ماهپری داناєва. با همین مضمون مهرینسا ستارова. با همین مضمون کرامت الله محمد علیев.
با همین مضمون احمد حاجیف. با همین مضمون با شهلا قاسیمова. با همین مضمون با گیسو مخصومова. با همین مضمون با گنجینا جبارова. با همین مضمون با رسولوف میرجان. با همین مضمون با شهباز علیمов. با همین مضمون با رسولوف قاسم جان. با همین مضمون با شکرانه غلام قادر. بار دیگر برای اشتراک فعالانه به مهمانان عزیز از ولایت ختلان به همه شما هموطنان عزیز تشکری به اندازه گفته به هرتان خانه آباد سری بلند و همه خوشی های روزگار تمنا میکنیم.